Okay, Bismillahirrahmanirrahim. So today our topic is about lookup. امروز درس ما lookup, VLOOKUP or HLOOKUP هسته. صحيح؟ Lookup means to search something. مثلا جستجوی یک حرف عدد صحیح یا یک ریکارد صحیح ما جستجو میگیم. اینجا ما یک lookup داریم صحیح. دوم چی هست؟ VLOOKUP. VLOOKUP means vertical lookup هست. سوم چی هست؟ HLOOKUP horizontal lookup صحیح. और ये हम कॉल में first of all let me just create a student result sheet या any other sheet. Okay, no problem. For example, here I am writing ID of the student. Next, here I am writing, for example, name of the student, subject 1, subject 2, subject 3, for example. Okay, here for example मानो इस तरह में total of 10 marks. دیگه چی هستم؟ پرسنتیج ما کار میکنیم صحیح است که بفهمین شما پرسنتیج صحیح است و دیگه ریمارکس هم کار میکنیم که اون دیگه یک ویدیو کلش چی شود مقصد کور شود صحیح است ریمارکس هستم امی یک شیت ما جور میکنیم فور ایگزامپل ID 1 2 امی دو ID دیگه ما ID ها رو میگیریم صحیح است sorry control plus Z minus control plus Z feature formation so اینجا ما 3 نوشته میکنیم 2 3 or 2 control plus D خب معلوم نیست که چه مشکل داره بخیر ما manually insert میکنم name for example Ali Ahmad Mahmood Suhail Asad صحیح این هم ها رو مانیشه کردیم for example ای Asad 56 79 90 صحیح است 65 و 90 دیگه از این مضمون چند گرفته for example 89 98 90 95 و 68 چند گرفته for example this one this and this صحیح توتال چی است سه مضمون است 300 نمره داره سه مضمون است 300 نمره داره so I will write 300 and I will select this control plus D to fill down okay obtain more chicks हमेशा sum صحیح شما अभी कुलश र begin sorry from here to here okay close this and press enter so this will be total for the first student and fill down for the next we should take a filler and then drag down so it will fill your the remaining rows okay for all of these students percentage how will we find the percentage equal to हर formula या हर function की मान इस्तेमाल करें आशी शुरू में से as equal sign ये जो बात में करें bracket of 10 divided by total multiplied by 100 such so this is what this is your percentage one more thing मैं एक formula दिखा मुफ्ता में round राउंड अगर शुमा में फमीन राउंड मकसद ये है फॉर एग्जांपल मैं ये नंबर दौर 72.3485 राउंड ऑफ सही राउंड ऑफ सही से राउंड ऑफ ना हमें फमीन बड़ा एक फार्मूला है इस्तेफादा में गिने सही से इंजा अभी परसेंटेज वैल्यू के में आया ये बाय चीशा बाय राउंड शवा चीशा बाय राउंड स्टार्ट और राउंड बस اینجا ما میگم که بعد از راوند باید دو ولیو باشه اینجا ما پیش از این همین راوند را یک دفعه براتون تشریح میگیریم راوند سوری ایکوال تو راوند صحیح است اینجا ما یک ولیو نوشته میگیریم 74.45893455 صحیح است ما میگیم که این نمبر بعد از اشاریه باید 3 نمره دیسپلی شود کاما بعد از کاما چی میآید همون تعداد نمبر بعد از اشاریه دیدین 4 5
9 آمد. اینجا چی است؟ 4 5 9 اینجا چرا آمد؟ این طرف از 5 زیاد است. صحیح است؟ و اگر از 5 زیاد باشه ما گفتیم که 3 نمبر دیسپلی کنیم. امی 3 را دیسپلی کنیم. خب امی چرا 8 نو شده؟ به این خاطر که بعد از 8 چی است؟ بعد از 3 نمبر عدد از 5 زیاد است. اگر زیاد بود امی 3 نمبر را یک عدد اضافه کنیم و دیگه کلش را حذف کنیم. صحیح است؟ امی که سمت فرضاً اگر شما اینجا نشته کنیم 4 مقصد چی است؟ 4 هم دیسپلی میشه، 5 هم دیسپلی میشه، 8 هم دیسپلی میشه، 9 دیسپلی میشه، 9 داده میشه. چرا؟ به این خاطر که 3 اینجا چی است؟ کوچکتر از 5 است. چی دیسپلی میشه؟ 4 5 8 9. صحیح؟ اگر 2 نمبر شما دیسپلی میگیریم اینجا چی میشه؟ 2 نو 74.46 دیسپلی میشه. صحیح؟ ما اینترپرس میگیریم 46 دیسپلی شد. صحیح؟ اینجا ما چی کردیم؟ ما همون کلش فرمولای پرسنتیج را داخل این نوشته کردیم و گفتیم که بعد از این باید چند عدد دیسپلی شود؟ 2 عدد باید بعد از شریعه دیسپلی شود. این راوند اف هست. مثلا راوند اف فرمولا را هم فهمیدیم. صحیح؟ تیک ا فیلر، اینجا فیلر را بگیریم، پایین چی کنیم؟ فیل داون کنیم. صحیح؟ این پرسنتیج از دیگه موصلین شد. صحیح؟ ریمارک چی قسم میشه؟ ما نوشته بگیریم اف. صحیح؟ اف پرسنتیج این انتخاب کردیم اگر ای از 60 کم باشه یا اگر از 60 چی باشه؟ زیاد باشه. نو باید چی شود؟ کاما اینجا ما دبل کوتس نوشته میکنیم، باید چی دیسپلی شود؟ پاس دیسپلی شود. و اگر این کندیشن غلط باشه ما چی نوشته میکنیم؟ باید اینجا نوشته شود فیل. باید چی دیسپلی شود؟ فیل و انتر ما بزنیم. صحیح؟ آلی پاس است. چرا؟ به خاطر که از 60 زیاد است. دیگه کلش فیلر رو بگیریم و پایین بیاریم. صحیح؟ کلش پاس است. فهمیدین دیگه؟ پاس است. فور ایگزامپل اینجا ما از یک موصل نمره چی میگیریم؟ کم میگیریم. فور ایگزامپل از این موصل فور ایگزامپل 45 ولی فرموله رو جور کردیم دیگه کلش خود چی میشه؟ تبدیل میشه. فور ایگزامپل 34. صحیح؟ دیدین این از 60 کم شد، اتومات چی آمد؟ فیل آمد. خب این رو ما یک مثل تیبل وارد میگیریم. Let me take it just like a table. Give the border to this, okay, and give some boldness to this, okay, and give a background to this. For example, this is a background for this. Now, our target is VLOOKUP, lookup, okay, and HLOOKUP. So how will we do this? Look at this. For example, here I want to search all of the items. So Amira ma ek dafa kullish ra copy megirim, control plus X megirim و اینجا display megirim, kullish paste megirim. اینجا آمد. صحیح است. حالا اینجا ما سرچ میگیریم. چی قسم سرچ میگیریم؟ فور ایگزامپل موصلین بسیار زیاد هستند. بسیار زیاد هستند و ما یک موصل را سرچ میگیریم و چی قسم سرچ میشه؟ فور ایگزامپل اینجا ما نوشته میگیریم آیدیش نوشته میگیریم. وقتی که ما آیدی نوشته کنیم باید نیم هم دیسپلی شود. صحیح است. باید سابجکت 1 مارکس هم دیسپلی شود. باید سابجکت 1 مارکس هم باید دیسپلی شود. سابجکت 2 مارکس هم باید دیسپلی شود. سابجکت 3 مارکس هم باید دیسپلی شود. صحیح است. باید توتالش هم دیسپلی شود و اینجا آبتینش هم باید دیسپلی شود. صحیح است. و پرسنتیجش هم باید دیسپلی شود. و آخر ریمارکس هم باید دیسپلی شود که آیا این کامیاب است یا نیست، ناکام است. اگر یک کالم را پیدا کنید دیگه آسان است. صحیح است. چی قسم پیدا؟ اول ما وی لوکاپ کار میگیریم یا لوکاپ اول ما کار میگیریم. لوکاپ چی قسم است؟ ایکوال تو ما نوشته میگیریم لوک اپ، سیمپل لوکاپ. خب لوکاپ ما اینجا مختلف پارامیترز داره. اول پارامیترش چی است؟ لوکاپ ولیو. ما در کدام حجره اگر مثلا ما در یک حجره یک ولیو نوشته میکنیم، در کدام حجره باید ما این ولیو رو نوشته کنیم؟ در این حجره اگر ما یک ولیو رو نوشته کنیم امیر شما سرچ کنیم. صحیح است. امیر شما چی کنین؟ سرچ کنین شما. صحیح است. ما اینجا ولیو رو نوشته میکنیم، کدام ولیو رو باید ما سرچ کنیم؟ کدام ولیو رو اگر ما اگر از آیدی از امی آیدی اگر ما یک ولیو اینجا نوشته کنیم، صحیح است، امیر سرچ کنیم. صحیح است. اینجا ما امیر لاک میکنیم. F4
F4 باید شما بزنین صحیح است F4 function key 4 this one look at this keyboard صحیح است اینجا ببینید چی هست F4 function key کجاست function keys اینجا ما function keys رو سرچ نه اینا کلیک میگیریم اینجا بالا function keys آمد صحیح است F4 را که زدیم اینجا فار اگزامپل امیر ما انتخاب میگیریم ببینیم امیر ما انتخاب کرد یا امیر کلش ما پاک میگیریم ما اگر اینجا یک ولیو نوشته کردیم کدام ولیو از کدام کالم ولیو از این کالم ولیو اگر ما اینجا آیدی نوشته کردیم صحیح است اینجا ما چی میزنیم FN در کیبورد همی هست FN و F4 بزنیم ببینیم امور چی میشه لاک میشه صحیح است کاما صحیح است اینجا دامی کالم د نیم باید کدام کالم دیسپلی شود ما میگیم که از نیم باید دیسپلی شود اگر اینجا ما آیدی 1 نوشته کنیم علی باید دیسپلی شود اگر ما 2 نوشته کنیم احمد باید دیسپلی شود اگر ما 3 نوشته کنیم محمود باید دیسپلی شود اگر ما 4 نوشته کنیم باید سهیل دیسپلی شود باید سهیل نمایش شود صحیح است اینو ما چی میگیم لاک میکنیم FN F4 ما چی کردیم میرا لاک کردیم امیرا بسته کنیم صحیح است انٹر ما پریس میگیریم all not allowed مقصد یہ است sorry not available ما تمام اینجا چیز نشته نگیریم صحیح است فور ایگزامپل ما 3 نوشته میگیریم انٹر میزنیم چی دیسپلی میشه محمود صحیح است فور ایگزامپل ما 2 نوشته میگیریم چی دیسپلی میشه احمد فور ایگزامپل اینجا ما 5 نوشته میگیریم چی دیسپلی میشه اسد این فهمیدین کدام سوال است so now let me just write for the second one برای این ما نوشته میگیریم equal to lookup صحیح است lookup ما نوشته که اینجا ما چی نوشته میگیریم اول argument چیه اول پرامیترش که دهی حجره اگر ما یک چیز نوشته کردیم کاما چی نوشته میگیریم امی آیدی ما نوشته میگیریم صحیح است لاک کنین اینو شما چی کنین لاک کنین صحیح است لاک مقصد این است که اگر ما اینو تغییر بدیم صحیح است مثال در دیگه جای پیست کنیم یا ما فیلر بگیریم امی باید تغییر نشه امی رنج باید تغییر نشه صحیح است مثال اگر اینو ما کدام دیگه جای کپی و پیست کنیم صحیح است امی رنج تغییر نمیشه رنج امی میباشه صحیح است در اکسل خو اگر ما یک سل با دیگه جای پیست میکنیم اما ولیوهاش که تغییر میشه یا ما فیلر میگیریم تغییر میشه و اینجا ما گفتیم که باید تغییر نشده هر جایی که شما پیست کردیم امیر رنج از اینجا شروع میشه از A9 تا A14 باید امیر لاک شود بس صحیح است نیکست کاما اینجا باید چی دیسپلی شود اینجا باید سابجکت 1 دیسپلی شود صحیح است اینو ما چی میگیریم FN F4 و بسته میگیریم press enter اینجا subject marks دو equal to lookup صحیح است دیسل ولیو که ما سرچ میگیریم کاما از ID صحیح است و F4 یا FN F4 کاما سیم پرامیتر چی است ما اینجا subject 2 display میگیریم صحیح است و باز اینو ما بسته میگیریم enter press میگیریم سوری اینجا لاک هم نکردیم و سابجکت 3 اینجا ما دیسپلی میگیریم صحیح است اینو ما چی میگیریم لاک میگیریم اینجا سابجکت 2 هست ما باید سابجکت 2 را دیسپلی کنیم انٹر میزنیم سوری فور لاکش میگیریم سب خیر است ما همینجا لوکاپ نگرفتیم یا که اشتباه بود دیگه میرا لاک میکنیم صحیح است اگر لاک نکردی کار میکنیم اینجا خب ما به این خاطر لاک میکنیم که اگر شما کدام دیگه جای کاپی پیست میکنین یا تغییر میدین بس این تغییر باز نمیشه صحیح است دیگه چیز پیشتر ما فرمولا غلط نوشته کرده بودیم صحیح است نیم مقصدی است که اینجا شما فانکشن غلط نوشته کردیم صحیح است از سابجکت 3 دهی ما سرچ میکنیم کاما اینجا ما دا آیدی سرچ میکنیم صحیح است ما ایرا لاک نمیگیریم یک دفعه چک میگیریم سیم سابجکت 3 باید اینجا دیسپلی شود صحیح است سابجکت 3 انٹر میگیریم هیچ مشکل نیست ما با این خاطر که مثلا در آینده اگر ما کدام جای کاپی پیست میگیریم یا رنج رو ما
باید رنج ما تغییر نشه و باز به این خاطر ما گرفتیم توتال چی قسم میه همون سیم لوکاپ سیز و اینجا ما خیر باز چی ما هست فرمولا ما هست که ما اینجا یک نشته دیگه ما کلش فرمولا کاپی و پیست میگیریم سیز باز میشه اون هورایزونتال لوکاپ هست اینجا ما چی کردیم لوکاپ بعد از این چی هست اینجا ما میگیریم دایی ما سرچ میگیریم آیدی باید سرچ شود و اینجا چی باید دیسپلی شود توتال باید دیسپلی شود و انتر میزنیم سیز همین قسم lookup for obtained مقصد فرمولای lookup رو فهمیدیم سیز آیدی ما اینا بار به این خاطر کار میکنیم که شما امی چی رو بفهمین پرامیترز رو بفهمین که چی رو باید ما بگیریم در رنج سیز obtain انتر میزنیم سیز پرسنتیج هست پرسنتیج lookup سیز lookup ID بعد از این چی هست بعد از این امی آیدی باید ما سرچ کنیم سیز کاما اینجا باید چی دیسپلی شود پرسنتیج باید دیسپلی شود اینجا ایره ما انتر میزنیم سیز بعد از این چی هست ریمارک lookup ما ریمارکس از کجا میگیریم اگر اینجا ما یک آیدی نوشته کنیم در کدام رنج هم آیدی رو پیدا کنیم در این رنج پیدا کنیم و اینجا باید چی دیسپلی شود ریمارکس دیسپلی شود انتر میزنیم کلش فور ایگزامپل اینجا ما نوشته میگیریم آیدی 4 انتر بزنیم برتون میکش صحیح سهیل شارم آیدیش هست امی برتانش هست فهمیدیم کدام سوال نیست this was lookup we lookup چی قسم میشه we lookup for example اینجا ما we lookup فقط یک ایره ما از table structure میگیم we lookup چی قسم کار میگیم look at this for example اینجا ما id نوشته میگیم id name صحیح است id name و for example ما فقط obtain marks میگیم صحیح obtain و اینجا ما نوشته میگیم for example خب we lookup کلش همین نمبر را میگیریم فقط فایدهش براتون میگم که چی فایده داره صحیح است سب دیگه چه subject 2 subject 3 subject خصوص بعض از چی است obtain بعض از چی است total بعض از چی است percentage و دیگه چی است remarks اول چی است خب اول توتال است باز obtain است این باز فرق میگیره خب ما آلی فقط کاپی و پیست میگیریم صحیح است که باز براتون مشکل جور نشه خب توتال و بعد از چی است obtain است و percentage spelling صحیح است خب خیر باز چک میگیریم خب ما در اول کالم فرموله نوشته میگیریم چی است we lookup سیگو we lookup 4 پرامیترز داره we lookup چند پرامیترز داره 4 اول پرامیتر چی است اگر ما در این حجره یک ولیو نوشته کنیم در این حجره ما یک ولیو نوشته میکنیم امیر سرچ کنیم در چی سرچ کنیم در مکمل تیبل سرچ کنیم اینجا دوم چی میگم سایکو اینجا چند ولیوز هستن یک هست lookup ولیو پیش از اینکه ما lookup ولیو گرفتیم در این حجره ما اگر یک ولیو نوشته کنیم ایره در مکمل اینجا چی میگم تیبل اره امی تیبل مکمل در این تیبل سرچ کنیم صحیح و در این تیبل اگر سرچ کنیم اینجا در اول در این نیم باید چی دیسپلی شود باید چندم کالم این مکمل تیبل رو ما سرچ کردیم در این تیبل چند کالم هست 1 2 3 4 5 6 7 8 9 کالم هست که کالم رو هم میفهمیم 9 کالم هست ما میخوایم که اینجا دوم کالم باید ولیو دیسپلی شود نو ما اینجا چی نوشته میکنیم 2 از دوم کالم باید ولیو دیسپلی شود صحیح کاما ما میگیم که exact ولیو باید دیسپلی شود همین چیزی که ما نوشته کردیم همون ولیو ریلیتد ای باید شما چیز ولیو نوشته نکنید
زیرو مقصد فالز است و یک مقصد ترو است. خب شما اینجا زیرو بگیرید. صحیح است. زیرو مقصد اگزکت ولیو. اینجا انتر ما پرس میکنیم. اینجا اول نات اویلیبل میاد. به خاطر که اینجا ما چیز نوشته نگردیم. فور ایگزامپل ما اینجا یک نوشته میکنیم. انتر میزنیم. چی کشیدن برای ما؟ علی کشیدن. ولی فایده وی لوک اپ چی است؟ امیر بگیرید. صحیح است. take this. خب one more thing. دی فرمولا اینو ما چی میگیم؟ اینو ما لاک میکنیم. این چی میشه؟ لاک. اگر ما لاک نکردیم اینو ما پایین کشیدیم. صحیح است. اینجا چی است؟ A9 است. A10 میشه A11 و صحیح این ولیو L14 و باز یک اضافه میشه. صحیح است. خب ما گفتیم که باید اضافه نشه. صحیح است. اینو ما لاک کردیم. اینو ما لاک نمیکنیم. ما میگیم که دی باید از سیوم کالم ولیو دیسپلی شه. پایین که ما میکشیم سیوم میشه 4 5 6 7 8 این ولیو اضافه میشه. صحیح است. و این ولیو چی است؟ این ولیو خب صحیح است. امیر ما انتر میزنیم. علی کشیدن پر کن اینو ما کپی میگیریم. سوری یک دو ما میگیریم. صحیح است. خب اینجا ما امیر چی میگیریم؟ امیر ما لاک میگیریم. صحیح است. لاک میکنیم میره F4. صحیح است. باز انتر میزنیم. امیر کپی میگیریم. صحیح است. خب امی ولیوش نکشیدن. امی تو مانده اینجا. ها؟ نه خود جور میشه. خب ما میگم که باید خود تغییر شود. این خود سه اگر گرفتیم درست است. این خود میگیره مشکل نداره. صحیح است. خب ما میگم که باید چی شود؟ خب این ورتیکل 1 2 3 4 میشه. صحیح است. این طرف اگر ما کشیدیم باز امی قسم میه. خب اینجا ما H lookup میگیریم. صحیح است. H lookup 2 3 ما میگیریم. اینا خب صحیح است. امی وی lookup میگیریم. H lookup باز یک دیگه فرمولا دیگه قسم است. خب اینو ما گرفتیم. اینجا باید ما ولیو چی کنیم؟ 2 3 4 باید باشه. صحیح است. بالا چی گرفتیم؟ 3 اینجا ما چی گرفتیم؟ 4. صحیح است. بعد از اینجا ما چی میگیریم؟ 5. صحیح است. کالم 5 کالم 6 صحیح است. کالم 7 و کالم 8 دیگه همون چی رو خب میفهمین که مقصد امی 8 اینجا با چی میگیرم 9. صحیح است. خب اینجا اگر ما ولیو تغییر بدیم فور ایگزامپل 2 انتر میزنیم احمد و این ولیوش میاد. صحیح است. اینجا امی کلش رو ما در سنتر میاریم. صحیح است. در سنتر می باشه و مثل یک تیبل واری می باشه. اینجا ما اینجا تیبل واری میگیریم. اینجا ما بولد میگیریم که ما بفهمیم که چی است. امیر ما سرچ میگیریم. صحیح است. اینجا اگر ما آیدی 3 نوشته کنیم 3 میه. اگر 6 نوشته کنیم چی میه؟ 6 نیست. 5 not allowed میه. صحیح است. 5. خب اینجا 5 اگر ما بگیریم هم ولیو امی وی لوک اپ صحیح است. خب H lookup horizontal value search میگیم. صحیح است. ما بایی چی هستیم که ولیو چرا تغییر ندادن؟ اینا ما چی میکنیم؟ انلاک میکنیم. خب تا اینجا فهمیدین؟